اینا پارچه درسته. پارچه‌ایش که تو آب خیسونده ما درسته. هم ببریم مهر بزنیم روش. حضور دو احتر چی؟ اینا را متاقعی میخریم خب و ابعادی مختلف که بازار میپسنده اینا را میبریمش تو خونه میزیمش تو آب که شوش گرفته شه آب رفتش بشه بعد میاریم اینجا و شروع میکنیم مهر زدن روش و بعدم یه بخاری خیلی بزرگی داریم بخارش هم میذاریم و امیدیم رنگش میکنند و عرض بازار خدایا بر امید نه بر امید خلق رو جزا توکل تو علی الله الهی توکل تو علی الله ناقدیم رنگ چیز بوده گیاهی بوده ولی الان رنگ گیاهی دیگه وجود نداره رنگ و پیچمنت و شیمیایی قبلا گیاهی بوده این جریان مالی حدودی 50 سال پیشه مالی 50 سال پیشه که من بچه بودم اینجا بودم یه سری بودن یه اتاق چای کوچیک براشون درست کرده بودن تو در میشستند و رنگای گیاهی درست کردن ولی الان حدودای 40 تا 50 سال یه رنگ گیاهی وجود نداره البته این رنگ رو خیلی عالیه خیلی ولی کار خیلی سختی داره خیلی ولی خب مثلا یا میگن دوست داشته این کارو میگم والا دوست داشتن که چی بگم ولی یه آلوده این کار شده بچگی اومدن سر این کار دیگه آلوده این کار شده کار دیگه به زمان نمیام بالاخره هر کسی بگه شغلی مو هم به این شد ها دیگه چیز نیست چه آدم بگه فلانه یا اینجوره چرا من دکتر نشدم چرا من مهندس نشدم چرا من فلان نشدم نه ما هم اینجا پشت میز نشستیم خیلی ها پشت میز میشینن به کارهای عجیب غریب میکنن اما نه ما پشت میز میشینیم و نونی حلال در میاریم برای زن بچه و فکر کنم این نونی حلال در آوردنم واقعا لذتی داره برای خودش خوردنش خیلی لذت داره خیلی ولی یه سری میزاشون عجیب و غریبه بسم الله الرحمن الرحیم اینی که ببندیم زر بگیره خب برای رو قالب و خم بزنیم هم دستمون در نیام هم گلایی که میزنیم با اون قالب و قشنگ رو اینا چاپ بشیم با دستی که خواستی بزنی اینه نزنی خب دست درد میاد و خب خسته کنندیست خب به حضورتون عرض دارم که اینا رانرن و اینا گفتم ما اینا را تاقی میخریم و بعد به ابعادی که بازار میپسنده بازار دوستی داره چیکار میکنیم ابعادش کاره میکنیم میدیم خونه دیشه تا با این ریچ ها رو میتاون بعد میاریم میزیم تو آب خیسش میدیم که شوش گرفته شه و
خشکش میکنیم و شروع میکنیم روش چاپ زدن و اینا پارچش هم باید حتما پارچش نخ باشه، نخی خالص باشه، چون اینجا پارچش نخی خالص نمیشه، رنگ بعد روش میاد. بعد یه دونه رنگ این معدنیه، رنگ قرمز که ما اینا استفاده میکنیم از اینا مثل این قرمز ها، اینا معدنیه، میریزیم تو پاتیل با یه جوهری به نام جوهری آلیزری. این رنگ نداره، وقتی ما میسازیم رنگ نداره، هیچ رنگی نداره، رنگش خیلی پیدا نیست و بعد که میدیم با جوهری آلیزری رنگش میکنن قرمزش. بدیم عیال بار بودن، مثلا یارو 12 تا 9 تا 10 تا بچه داشته. خب وقتی خود البته میگم اونایی که میتونستن درس بخونن خب میخوندن، ولی اونایی که نمیتونستن تا 6 میخوندن و بعد باید میرفتن سری کار که یه کمک خرج بشه برای خانواده. خب ما هم یکی از اونا بودیم که بابامون گذاشتم اینجا پر یکی به نام اخوان چیزساز و خیلی آدمای خوبی هم بودن، خدا رحمتشون کنه. شهرتی جهانی داشت تو این شهر و خب یه 10 سالی حلش بودیم، کوتاه فنی کار یاد گرفتیم، بعد رفتیم شروع کردیم برای خودمون کار کردن. این هم مالی قضیه کار کرد و خوب ببین خوبیاش این است که آرامش داره این شد، یه آرامش خاصی داره برای خودش. ما اینجا که میان واقعا اعصابمون راحت میشه، خیلی خوبه، ولی خب درآمدی بهمون چنونی نداره، باید عشق داشته باشی به کاره تا درآمدزایی هم داشته باشه. ولی خب خدا را شکر بیا مدیه عمرمون رفت، عمرمون رفت بیا، حالا با کم و زیادش ساختی ولی 100,000 مرتبه شد، خدا رو شد. من زمانی شاعون بابا بردمون اینجا من پیچ کنم حدودا 13 الی 14 سالم بوده که بردمون اینجا سری کارپل و اخوانه چیز سا و خب دیگه تا حالا موندیم. گفتیم که چند نفر بودیم؟ خواهر برادر گفتیم بله 8 تا خواهر و برادر بودیم. اون زمان سرمایه‌شون اولادشون بود، حالا نه اون زمان اولاد زیاد داشت، سرمایه بیشتر داشت، ولی هم آنگی خوب نیاریم ازدواج کنه یا بچه دار نمیشه یا از یه بچه داره و این خوب نیست، خیلی بده. اولاد خوبه، خیلی خوبه. من خودم 3-4 تا اولاد دارم، رقصا روزشون هم خودم میرسیم، رقصا دست اونه خودم میرسیم. ببین اول از اون که اول اونجایی که من کار میکردم رو زانوهاشون میشستم، خب زانو درد میگرفتن، ما حالا یه گودالی های کنه بهشون اون پا چال و پا اونه دارو کنیم توش و اون پا درده نداریم، ولی کمر درد داره، دست درد داره، گردن درد داره، بالاخره همینه. نون در آوردن سخته و این سختی هم آدم وقتی تعهد میده بگه خانم که من با تو زندگی میکنم باید لیترم به جونش بخره، همینه دنیا، این دنیا همینه، باید کار کنی بر زنه به چرمین دراری، بالاخره اونم بدبخت به یه امید اومده تو زندگی تو، بالاخره نباید امیدش نامید چی. آرزو که دیگه ما از آرزو گذاشتیم، ما آرزو اینه که زبونمون خوشبخت بشن، نه زبون خودم، زبون همه مردمی ایران همشون خوشبخت بشن، بهترین زندگی داشته باشن و خوششون باشه این 4 عمر رو. این آدم میزاد وقتی به دنیا میاد محکوم به مرگه، حالا چه 1 سال، چه 2 سال، چه 10 سال، چه 50 سال، چه 150 سال، خب این عمری که میکنه بالاخره باید زندگی کنه، نه اینکه مردگی.
زندگی کنه، چون آدمی زاد عمری نداره. من یه موقع بچه بودم اینجا بودم، حدودی 14-15 سالم بود. خب درگیری کار فلان این ور اون ور، یهو دیدم یا علی 65 سالم شد.